رگی مسلم ز سوزی من تپیده است، زی چشمش اشک به تابم چکیده است. رگی مسلم ز سوزی من تپیده است، زی چشمش اشکی به تابم چکیده است. هنوز از محشری جانم نداند، جهان را با نگاهی من ندیده است. هنوز از محشری جانم نداند، جهان را با نگاهی من ندیده است.